سپاه حضرت مهدی. مادر و دخترها هم همه سربازن، اینجا ایرانه. کسی که چند نگاه کنه به کشورم نمیذارم بیفته پاش. میشن فداش واسه خودم که لشکرم بیفته پاش. میشن فداش خب آخه من یه دخترم. ما هم شما رو خیلی دوست داریم. زنده باشید. بچه‌های عزیزم گوش کنین. اولا سرودتون خیلی عالی بود، هم شعرش خوب بود، هم آهنگش خوب بود، هم شماها خوب اجرا کردید. جشن تکلیفتون رو به شما تبریک میگم. دختران عزیز، نوگلان عزیز من، با خدا دوست بشید. سعی کنید از همین آغاز نوجوانیتون با خداوند مهربان دوست بشید. دوستی با خدا چجوریه؟ وقتی نماز میخونید جوری نماز بخونید که دارید با خدا حرف میزنید. این میشه دوستی با خدا. الله اکبر.